برادر اخلاق، شما برادر من هستی، از من بزرگتری. هر چیزی که شما فکر میکنید از نظر من درسته. فقط این که درباره سنم حق با کوثری. خواهر، قبول دارم که من بزرگش کردم، اما اون دختر توه. هر چی که بقیه صلاح میدونه. پس قرار شد به دوست زنگ بزنی و خبرش رو به ما بدی. بعدش هم هرچی اراده خدا باشه اتفاق میافته. درسته، تصمیم ما رو در واقع خود خداوند میگیره، ولی من وقتی پای دخترای خودمون وسطه خیلی وسواس به خرج میدم. واسه همینم شوهر زهرا رو از بیرون خانواده انتخاب نکردم. آدم نمیتونه به غریبه ها اعتماد کنه، نمیشه فهمید باهاش خوب رفتار میکنن یا نه. شما اصلا نگران این چیزا نباشید، این خانواده سنمو خوشبخت میکنه. انشالله. انشالله. سلام علیکم. علیکم سلام خانم، از خونه برادر اخلاق میای؟ آره. باهاش صحبت کردی؟ چی فرمودن؟ رفتم باهاش حرف زدم، به هم خبرای خوشی داد. تو هم از شنیدنشون خوشحال میشی. هر خبری که برادر اخلاق میده قلب آدمو سرشار از خوشی میکنه. باشه، پس بهت نمیگم. خب دیگه ناراحت نشه، بگو ببینم چی گفت. اما منظورم اینه که برادر اخلاقتون چی فرمایش کردن؟ برادر اخلاق میگفت یه دوست قدیمی داره که پسرشون آمریکاست، با اونا برای سنم صحبت میکنه. جدی؟ این که خبر خیلی خوبیه. حالا کی میخواد صحبت کنه؟ فکر کنم گفت امروز میره. این یعنی دخترمون میخواد به زودی از پیش ما بره. تا بوده دخترها شوهر میکردن و میرفتن، دیر یا زود باید برن دیگه. آره با توه. سلام علیکم خواهر. سلام برادر جان، خوش اومدید. بفرمایید، حالتون چطوره؟ خوش اومدید. بفرمایید بشینید. خواهر جان اونم چطوره؟ خوبه، خدا رو شکر، همه خوب و خوشه. بفرمایید بشینید. شما بشینید و صحبت کنید، من میرم یه چیزی نه بیارم. نه اصلا لازم نیست، خواهش میکنم بشینید. حقیقتش اینه که اومدم اینجا راجع به یه موضوعی باهاتون حرف بزنم. بهتره که شما هم حضور داشته خب باشید. بفرمایید، چه اتفاقی افتاده؟ راستشو بخواین وجاهت جان، مسئله اینه که شما چندین بار از من خواسته بودین که برای پسرتون دنبال یه دختر خوب بگردم. بله درست میفرمایید. من واقعا دوست دارم با خانواده شما وصلت کنم. چی بهتر از این؟ بله برادر اخلاق، ما شما رو سال هاست که میشناسیم. وصلت با خاندانی مثل شما آرزوی ماست. ببینید منم همین یه پسر رو دارم. اگه براش از یه خانواده اصیل دختر نگیرم بعداً به مشکل میخورم. بله حق با شماست. اومده بودم بگم که اگه موافق باشین دختر خواهر کوچکترم سنم الان دیگه وقت ازدواجشه. اگه خواستین میتونین بیاین ببینینش. چی از این بهتر؟ دختر به این خوبی، چه اسم زیبایی هم داره. راستی برادر، این دخترمون تحصیلاتش تو چه شرایطیه؟ دیگه تقریبا داره فارغ التحصیل میشه. دختر خیلی متین، خوش رفتار و بخشنده‌ای هم هست. این که خیلی عالیه. خب برادر اخلاق، کی میتونیم این سنم خانمو ببینیم؟ هر وقت که اراده کنین عزیزان من، حتی فردا هم خوبه. نظر شما چیه خانم؟ کاملا موافقم. پس ما با اجازه فردا مزاحم میشیم. خواهش میکنم، در خدمتتون هستیم. حالا بشینید برم حداقل براتون یه چایی بیارم. بله زحمتشو بکش، الان چای خیلی میچسبه. خب حالا چطور؟ الحمدلله همه چیز رو به راهه. شما چه خبر؟